خب بچه‌ها ما میخوایم یقه بلیزر بدوزیم. خب برای دوخت یقه بلیزرمون قسمت سجاف رو داریم. خب سجافمون رو که قبلا بریدیم و در آوردیم، یک قسمت سجاف جلو و قسمت سجاف پشت. فقط یه نکته که راجع به سجاف پشت باید بدونید اینه که بچه‌ها حتما این قسمت سرشونه تو سجاف جلو و پشت باید اندازه هم باشه. یعنی هر چقدر که برای سجاف جلو در نظر گرفتین، سجاف پشت هم همونقدر در نظر میگیرین که وقتی این دوتا رو به هم دیگه وصل کردیم این قسمت کار پله نندازه وقتی میخوایم دیگه بیاییم به آستری وصل بکنیم. این قسمت سجاف پشت رو میتونید وصل بکنید، میتونید هم وصل یعنی قسمت سجاف پشت رو میتونید بدید، میتونید ندید، میتونید از آستری هم به تنهایی استفاده کنید. وقتی بدید کارتون قشنگتر هم میشه. حالا ببینیم موقع برش من اومدم وقتی الگوی پشت رو گذاشته بودم روی آستری به اندازه نگاه کنین، به اندازه 3-4 سانت این قسمت کار رو روی قسمت دولا من زاپاس گذاشتم. خب برای چی این زاپاس رو گذاشتم؟ برای اینکه این قسمت کار رو میام یه دوخت میزنم که حالت پیلی دوقلو بشه وسط کارم، که حالت بادخور کارم باشه. حالا قبل از اینکه سجاف رو وصل کنم اول باید این پیلی رو بدوزم، بعد بیام این سجاف رو به جای این قسمت کار بیام وصل بکنم. پس اولین کاری که میکنیم پیلی وسط پشتمون رو دوخت میزنیم. خب بچه‌ها اگه مثلا من آستریتون رو اول دوخته بودیم بعدا میخواستیم بیاین حالا سجاف رو بهش وصل بکنیم و حالا مثلا در نیاوردید الگوی سجاف از آستری، کافیه که سجاف رو بعد از اینکه پیلی وسطی پشت رو دوختید میدوزیم آخر سر بچه‌ها تیکه وسطش رو باز میکنیم. میام اینجوری سجاف رو میذارم روی کار اصلی. خب به این حالت و دور این سجاف رو با صابون میکشم. خب به این حالت نگاه کنید، یعنی به اندازه این سجافه میخوام یه طوری از داخل این آستر در بیارم که وقتی سجاف رو بردم گذاشتم بهش وصل کردم همون اندازه اولیش بشه. از این کار یعنی از این خطی که کشیدم به اندازه 1.5 تا 2 سانت میام داخل و برش میزنم. یعنی همه زاپاس دوخت کارم رو از این قسمتی که دارم دور ریز میکنم میذارم. ببینید خب بعد از اینکه اینجوری برش دادیم حالا میاریم بچه ها ببینیم به این حالت از این لبه کار میذارم و دور تا دور کار رو به این حالت میدوزم. ببینیم به این شکل. بریم بدوزیم. خب بچه ها اینم از نتیجه کار. ببینید دوختم الان سجاف رو و وقتی که سجاف آستر جلو رو میاریم کنار هم دیگه میذاریم اینجوری کار قشنگتره، ترتمیزتر داخلش. بعدش هم در نهایت این تیکه وسط کار رو دوختش رو باز میکنم که حالت پیلی دوقلو باشه. این از سجاف پشت کار، آستر پشت کار، آستر سجاف پشت کار. میرم سراغ آستر سجاف جلوی کار. آستر سجاف جلوی کار رو هم اول وصل میکنم و بعد میام یک سره به تیکه پشت وصل میکنم. یه نکته اینجا بهتون بگم، اونم اینه که اگر که خواستید ببینیم گاهی اوقات بعضی از کت ها رو ما میایم توی قسمت سجاف، یعنی توی این قسمتی که سجاف قراره بیاد به آستر وصل بشه، ما از مغزی های رنگی استفاده میکنیم یا نوارودی به رنگی استفاده. اما چون الان آستر من خودش رنگی بود من دیگه این کارو نکردم. اگه خواستین اون کارو بکنید اول 2 تا سجاف رو به هم وصل میکنید، سجاف پشت جلو رو هم وصل میکنید، نوار مغزیتون رو میایید لبه کار دور تا دور میدوزید، قسمت های آستر رو هم به هم وصل کنم، بعد این دوتا رو به هم وصل کنم. اما چون الان من آسترم دیگه رنگی بود اون نوار مغزی رو دیگه ندادم، برای همین تونستم اول اینو وصل بکنم و بعد میام اینو وصل کنم و بعد یک سر دوتا رو به هم دیگه وصل میکنم. خب بچه ها من تیکه های آستر سجاف رو به هم وصل کردم. الان وقتشه که بیام تیکه های آستری رو، آستر سجاف ها رو بذارم رو هم دیگه، یعنی سرشونه ها رو و درزای پهلو رو بدوزم. خب الان نکته مهم اینه که بچه حتما حواستون باشه وقتی دارید این قسمت رو میدوزید حتما این خط وسط یعنی این محل تقاطع باید روی همدیگه بیفته. وقتی دوختید ببینید کاملا توی یک راستا باید باشه. این نکته رو حتما بهش توجه کنید. خب بچه ببینید من این قسمت کار رو میگم، نگاه کنید این قسمت اگر خط
حد فاصله بین آستر و سجافتون توی یک راستا نباشه و پله بندازه، کارتون از اون تمیزی در میاد. ببینید سعی کنید که حتما اینا توی یک راستا باشه. حالا من آسترم رو آماده کردم، آستر سجافم رو میذارم کنار، میرم برای تیکه بالای یقه. هر دوتای این یقه ها قسمت رویه یقه از اریب پارچه در اومده، اما این یقه از اریب درست در اومده، این یقه از اریب غلط در اومده. بیایم براتون توضیح بدم که اریب غلط یا اریب اشتباه چیه. خب فرض کنید که من یه پارچه راه دارم و میخوام ازش رویه یقه در بیارم. در حالت کلی وقتی میخوایم یه چیزی از رو اریب در بیاریم، از گوشه کار گوشه پارچه میایم پارچه رو تا میکنیم، ببینید یعنی ترکی رو به این حالت عمود میکنیم بر خط برش پارچمون و حالا یقمون رو میاریم مثلا میذاریم رو دلای بسته و اندورش رو میبریم. این برای پارچه هایی که راه ندارن کاملا هم درسته، چون الان یقه روی اریب قرار گرفته. اما وقتی پارچه راه داره و شما این کار رو انجام میدید و این رو میبرید به این حالت، ببینید چه اتفاقی میافته. نگاه کنید، فرض کنید من یقم رو به این حالت گذاشتم و دورش رو بریدم به نیت اینکه یقه رویه من یقه از روی اریب پارچه باشه. خب ببینید چه اتفاقی افتاد. وقتی که شما این کار رو میکنید و یقه رو برمیگردونید و میرید میدوزید یقه رو، ببینید راههای پارچه من در یک جهت نیست. نگاه کنید، این قسمت راه ها افقی افتادن، این قسمت راه ها عمودی افتادن وقتی که پارچه راه داره. پس چیکار کنم؟ در چنین مواقعی که پارچه راه داره شما دیگه نباید بیایید پارچه‌تون رو تا بزنید. باید چیکار بکنید؟ باید دو تا یقتون رو ببینید، اگر این اریب پارچه من باشه، برش خورده باشه، به این حالت میندازم. یه دونه یقه رو به این شکل، ببینید اگر این اریب پارچه من باشه، اگر این اریب پارچه من باشه باید یه دونه یقتون رو به این شکل با زاپاس دوخت ببرید، یه یقه دیگه‌تون رو قرینه اون یقه با زاپاس دوخت ببرید، یعنی وسط کارتون درز بخوره. چرا؟ چون این باعث میشه که این قسمت خطوطی که درست لبه یقه شما میفته قرینه همدیگه باشه. در اصل ببینید به این شکل درسته وسط یقتون یه دونه درز میخوره، ولی نوک یقتون، قسمتی که دیده میشه از یقتون، ببینید خطوط کاملا در یک راستا قرار گرفتن. اما اگر به روش اول که بخواید پارچه رو تا بزنید و درز نخورده باشه یقتون، بخواید برش بزنید، ببینید الان اینجا خطوط به این حالت قرار گرفتن و اینجا خطوط به این حالت قرار گرفتن که کاملا اشتباهه. خب ببینیم بچه‌ها، وقتی که یه دونه رو از راستا در میارم، یه دونه رو از اریب، اونی که از اریب در میارید ناخودآگاه یه کوچولو بزرگتر میشه، چون اریب دیگه خودش رو ول میکنه. من همین بزرگ شدن رو میخوام. چرا میخوام؟ چون باعث میشه که از دو سمت کارم پس بزنه، رویه کار پس بزنه، درز میفته میره پشت. خب اما دوختش هم قلق داره. ببینید من الان باید از اینجا دوخت بزنم بیام به این سمت و بعد به اینجا. این گوشه های کارم برام خیلی مهمه که حتما در بیاد. الان ببینید از این گوشه این دوتا رو با هم دیگه مماس میکنم. یادتون باشه اونی که از روی اریب بریدین باید دست زیرتون قرار بگیره، یعنی زیر کار قرار بگیره. خب با فاصله 1 سانت شروع به دوخت میکنم. دوختتونم خیلی درشت نباشه. با فاصله 1 سانت میام، ببینید به گوشه کار که رسیدم حتما از روش نخ داخل دوخت گذاشتن استفاده کنید. اینطور که بعضیا میگن نه نمیدونم این کار مبتدیه و اینا، در نظر نگیرید، چون پارچمون پشمیه، میخوایم گوشه یقمون در بیاد و حتما این کارو با، یعنی نخ دلا کردم، ببینید میذارمش زیر کار بین دو تا لایه، یه دونه بخیه میرم روش، ببین خب، و دوباره برمیگردونم میبرم جفت نخا رو داخل به این شکل. دیدین؟ حالا کارو میچرخونم. حالا اینجای کار مهمه. ببینید مهم چیه؟ مهم اینه که من کاری که توی زیر کارمه، یعنی اون اریبه، میخوام یه کوچولو هم خورد بخوره که این 1 سانت
اختلاف کامل از بین بره. پس دو طرف انتهای کار رو میگیرم تو دستم و مماس میکنم، حتی میتونید سنجاق هم بزنید. خب و بقیه کار رو میکشم. ببینید یه ذره میبینید زیری کار تاب ور میداره، اشکال نداره، من همون تابه رو میخوام یه کوچولو خرد بخوره. خب شروع به دوخت میکنم. اون 1 سانت و بچه ها من کلا در طول کار پخشش کردم. دیدین وقتی رسید به آخر کار دیگه باز اون 1 سانت وجود نداره. باز دوباره گوشه کار که خواستم برسم نگه میدارم سوزن و داخل. ببینید سوزن تو بمونه. دوباره باز به این سمت بلند میکنم پایه رو و این رو میذارم داخل. باز دوباره یه دونه بخیه میزنم. باز دوباره که سوزن داخله ببینید دوتا نخو میگیرم میبرم میذارم پشت، میره داخل کار من. خب و بعد دوباره ادامه کار. خیلی خوب. اولین قسمت های کار رو با یه قیچی، اگر قیچیتون دالبر باشه که خیلی بهتره. علتش هم اینه که قیچی های دالبر کمک میکنه که پارچمون بچه ها چیز نشه، ریش نشه. اگرم نداشتین اشکال نداره. ببینیم اول سبک میکنم کار رو، مخصوصا توی قسمت گوشه کار. خب حالا ببینیم وقتی که میخوام برگردونم و گوشه کار رو در بیارم، پارچه پشمیه، هی نمیتونید با سوزن بگیرید گوشه کار رو بکشید بیرون. به کمک این نخ ببینید من خیلی راحت گوشه کارم رو تیز آوردم بیرون. به همین حالت نخ رو میگیرم میکشم در میارم از توی کار. ببینید به همین شد. و گوشه کارم ببینید چقدر تیز و خوب اومد بیرون. هیچ روشی بهتر از این توی گوشه های کار، مخصوصا توی پارچه های ضخیم بچه ها، مخصوصا پارچه های مثل پارچه های پالتویی، پارچه های پشمی. ببینید چقدر خوب میاد بیرون. اگه این گوشه کارتون به این حالت بیرون نیاد، یقتون اون ایستایی قشنگو نخواهد داشت. وسط یقم رو ببینید یه سنجاق زدم که مشخص شه. حالا چون من وسط پشتم درز داره دیگه وسط کارم از پشت معلومه. اگر نه که دوتا سرشونتون، اگه مال شما درز نداره، دوتا سرشونه رو میذارید رو هم و وسط پشتتون رو مشخص میکنید. وسط یقه رو ببینیم به این حالت میارم میذارم وسط پشتم و یه سنجاق میزنم به این شکل. حواستون باشه بچه‌ها. حالا شما این دوخت رو میتونید با کوک انجام بدید، میتونید مستقیم ببرید زیر چرخ. ببینید تیکه به تیکه آروم آروم یا سنجاق بزنید. فقط نکته مهمش این قسمت کاره. ببینید جایی که قراره این قسمت، ببینید قسمت، بذارید یک کاغذ بذارم اینجوری شاید بهتر. جایی که قراره قسمت گوشه کار من، یعنی این قسمت سه گوشه کار من بیفته به اینجا. خب اینجا حالت داخل فرو رفتگی داره، اینجا حالت گوشه داره. مطمئنا اینجا یه چرت میخواد. خب چرتش رو هم وقتی که سنجاق زدید یا کوک زدید ثبت میکنید. ببینید درست این نقطه با این نقطه باید یکی باشه. یا میتونید از این نقطه بچه شروع کنید به کوک زدن اگه براتون سخته. پس میام اول اینجا رو یه دونه چرت میدم، یه چرت صاف میدم از پشت کار. ببینید یه دونه خودکار بیارم بهتون نشون بدم. درست این نقطه، این نقطه ایه که باید چرت بگیره بچه ها. این نقطه که انتهای یقمه که هیچی. این نقطه اینجا باید یه چرت به این حالت بگیره، یعنی دوخت من بیاد تا اینجا و بعد دوباره به این حالت امتداد پیدا کنی. یعنی در اصل این میخواد بیاد بیفته اینجای کار. پس اینجا یه دونه چرت میخواد. ببینیم به این حالت میاد به اینجا که میرسه. برای اینکه این نقطه رو بتونم به اینجا وصل بکنم باید یه دونه چرت بدم اینجا رو و بعد اینو وصل بکنم و دوباره ادامه کار رو وصل کنم. خب بچه‌ها وقتی میخواید بدوزید چند تا نکته در مورد دوخت خیلی مهمه. نکته اول این که سمت یقه رو میذارید زیر کار و سمت تنه رو میذارید روی کار. چرا؟
به خاطر این نقطه که حالت چرت دادیم اگر این بره زیر کار و شما نبینی حتما اینجای کار به این حالت دوخته میشه، احتمالش خیلی زیاده. پس در نتیجه حتما اینو میذارم سمت رویه و یقه رو میذارم سمت زیر کار. شروع کنم دوخت زدن به این نقطه چرت که رسیدم. ببینید حتما سعی میکنم زاویه دار بدوزم. یعنی چی؟ یعنی حتما اینجا سوزنم رو میذارم داخل، میچرخونم پایمو که زاویه بگیره، نرم نباشه. یعنی خب و ببینید چون از روی تنه دارم میدوزم دیگه احتمال اینکه اینجا چین بیفته خیلی کمه. و ادامه کار تمام درزها رو، درزهای سرشونه، درز پشت، اینا همه رو باز میکنید و ادامه دوخت رو تا انتهای کار میریم. اگه همینجوری مرحله به مرحله که دارم بهتون میگم پیش بریم بچه‌ها، اصلا دوختن یقه کار سختی نیست، فقط باید نکات ریزش رو رعایت بکنید که یقتون یه دست رو قشنگ در. باز ببینید دارم میرسم به قسمت چرت، سعی میکنم که حواسم باشه که قسمت تنه کار چین نخوره. و یادتون باشه بچه ها، مثلا اگه زاپس دوختتون 1 سانته، عین 1 سانت چرت ندین، 1-2 میم کمتر از 1 سانت چرت بدین که بعد وقتی که میایید بدوزید باعث نشه که کار از زیر دستتون در بره، یعنی چرت باعث بشه که کارتون اون قسمت ها. ببینید 1-2 میل کمتر چرت بدین که بتونید اینجا رو به این حالت نگاه کنید. ببینید قشنگ گوشه به هم داد ولی اینجای کار صافه. اگر از این ور میذاشتم میدوختم احتمال اینکه این قسمت کار چین بیفته و بعد اینجای کارتون بعد وایسه هست. خب حالا بعد از اینکه اینو دوختم نخای اضافهش رو میشکافم و بعد میرم قسمت سجافم رو میذارم روش. بچه من یقه رو دوختم به بالا تنه. یه نکته اینجا بگم، این که این قسمت یقه رو از روی اوریب در آوردیم و درز دادیم اصلا کار اجباری نیست، شما میتونید از روی راستا در بیارین و درزم ندید. فقط خواستم بدونید که اگه از روی اوریب خواستین در بیارین حتما باید به این راههای یقتون توجه داشته باشین که همخونی داشته باشه بعدن با همدیگه و همطور با سجاف. حالا وقت وصل کردن سجافمونه. برای اینکه سجافمون رو وصل کنیم، سجافمون رو از قبل با آستری یکی کرده بودیم دیگه، درسته؟ اولین کاری که میکنیم میایم اول 2 سمت سجافمون رو به قسمت روی وصل میکنیم، یعنی این قسمت کار و این قسمت کار رو اول وصل میکنم. چرا؟ چون میخوام دوخت نیششم بتونم راحت بزنم و بعد میام قسمت بالای یقش رو. خب بچه من درز رو دوختم، کامل باز کردم، اتو زدم، برای همین گفتم اول درز رو بدوزین که مسلط باشیم بتونیم بازش بکنیم. از این ور کامل درز بیاد بیرون. خب شکست یقتون رو مشخص میکنید، چرتش رو میدین. ببینید جای شکست یقه من مشخص کردم، چرتش رو دادم. وقتی میخوام دوخت نیش بزنم قسمت ابتدای یقم تا شکست یقم سجاف باید رو باشه، از این قسمت تا پایین کار اصلی روه. پس در نتیجه از اینجا تا شکسته یقم باید درز به سمت کار اصلی بخوابه و من دوخت نیش بزنم. ما بقیه کار باید به سمت سجاف بخوابه و دوخت نیش. برای همین اینجا بچه ها این چرت رو میدیم که راحت درز بتونه موقعی که داریم میدوزیم جا به جا بشه. پس بریم اول قبل از اینکه کار دیگه ای بکنیم دوخت نیشش هم بزنیم. خب ببینید بچه ها از بالای یقه شروع میکنم دوخت نیش زدن. اینجا الان سجافمه، اینجا کار اصلیه. اول باید به سمت سجاف بخوابه دیگه، درسته؟ یه کوچولو از سر کارم میام پایین تر و درز و کامل میخوابونم به سمت کار اصلی و دوخت نیشم رو میرم به این حالت. از زیر کارم هی چک کنید که درز کامل خوابیده باشه به سمت کار اصلی و دوخت نیش رو میزنیم. تا کجا؟ تا محل شکست یقه. به شکست یقه که رسیدیم چون چرتش رو دادیم خیلی راحت میتونیم درز رو حالا بخوابونیم به سمت به سمت سجاف و از اونجا به بعد به اون حالت بدیم بچه ها دوخت نیشو. الان یه ذره دیگه من بدوزم میرسم به محل شکست یقم. تا اینجا که رسیدم دیگه تا انتها نمیرم، قطع میکنم. ما بقیه کار رو، ما بقیه درز رو ببینید، درز رو دوباره میخوابونم به سمت سجاف از اینجا به بعد، چون از اینجا به بعد کار اصلی میاد رو. میبینید
از زیر دارم درز رو میخوابونم به این. ببینید درز رو میخوابونم به سمت سجافم و دوخت نیشش رو میزنم. پشت کار نگاه کنی، این چرت کمک میکنه که راحت از اینجا تا اینجا درز به این سمت بخوابه، از اینجا تا اینجا هم درز به این سمت بخوابه. بچه وقت دیگه دوختن سجاف به کار اصلیه. وقتی درزای بغل دوختید، حالا میارید جای سجاف رو روی یقتون کنارش سنجاق میزنید و شروع میکنید از لبه یقه تا لبه یقه دوختن. خب بچه دو تا نکته مهم. نکته اول این که وقتی من داشتم دوخت نیش میزدم، به اندازه 2-3 سانت انتهای یقم رو نزدم. چرا؟ چون اینجا باید یقه من یه ذره دوخته نشده باشه به اندازه 1-2 سانت که من بتونم این گوشه یقه به لیزرم رو برگردونم. خیلی مهمه. دومی که از سمتی که قبلا یقه رو دوخت زدید میدوزید، خب که بدونید دوختتون کجاست، از روی همون دوخت برید و اینجا چون قبلا یه بار دوخته شده، در نتیجه یه مقدار جمع‌تر کوچیک‌تر اون قسمت آزادتون میذارین دست زیرتون. ببینید من از اینجا شروع میکنم، از تقریبا 1-2 سانت قبل‌تر. ببینید وقتی که رسیدم به قسمت برگشت یقم، باز مثل همیشه نخ رو میذارم داخل، چون این قسمت یقه به لیزر خیلی مهمه بیرون اومدنش. یه دونه بخیه و دوباره نخ به سمت داخل رو شروع میکنم. ببینیم من الان اون قسمتی که دوخت نداره رو گذاشتم دست زیر، این قسمتی که دوخت داره دست رو، که هم ببینم هم به کمک اون قسمت زیریه اگر قراره یه کوچولو جمع بشه قسمتی باشه که دوخته نشده. و شروع میکنم. ببینید از درست کنار همون دوخت قبلیم یا حتی از روش شروع به دوخت میکنم کارمو. درزای سرشونه رو سعی کنید کنار هم دیگه قرار بدید، درز سرشونه. و این قسمت کار بچه ها بود که چرت میخواست. دوباره باید حتما توی قسمت سجاف هم چرت بخوره. من چرتش رو دادم، ببینید من چرتش رو بهش دادم درست و با یه سنجاقم اونجا رو فیکس کردم که از دستم در نره. یه ذره با احتیاط بدوزید، عجله نکنید، چون یه مقدار این قسمت کار دوختنش دقت بیشتری میخواد. میبینید این قسمتی که در دوخت یقه چرت دادیم باید در سجاف هم چرت بخوره. چرتش رو دادم، آماده است که از اینجا رد بشه. خب این قسمت کار بچه حتما باید سبک بشه، چون هم سه گوشه، خب هم نوک تیزی داره، احتمال اینکه بخواد برگرده سخت تره. پس در نتیجه حتما سبکش کنید، از هر دو سمت هم سبکش کنید. میبینید که بتونیم برش گردونیم راحت. و به کمک همون نخی که داخل کاره، با کمک این نخ ببینید به همین سادگی دیدین چقدر راحت برگشت. نوک تیز یقه به لیزرمون به همین سادگی برگشت اومد بیرون. چون این قسمت کار بچه خیلی سه گوشه و خیلی تیزه، حتما از این نخ کمک بگیرید برای بیرون آوردن کارتون. خب این قسمت کارم بچه از داخل باید چرت بخوره. میبینید الان کشیدگی ایجاد میشه، حتما باید چرت بخوره. یعنی قبل از اینکه برگردونم کار رو، ببینید قسمتی که یقه تموم کار نگاه کنید، درست سه گوش هم هست، جایی که یقه بالا یقه تموم شده و یقه قسمت به لیزرمون شروع میشه، حتما یه چرتی بخوره. به این حالت این چرت کمک میکنه که قشنگ یقتون سر جاش وایسه. ببینید میبینید همون چرت رو که دادیم کمک که وقتی اتو بزنم ببینید یقه من کامل بیاد. بعد از اتو به این حالت سر جای خودش وایسه، یعنی اینجام دیگه قپی نیاد، اینجا دیگه توپل نشه. میبینید به این حالت بعد از اتو. حتما هم که بستای پشت یقه به لیزرتون رو هم میزنید. ببینید چه یقه لیزر قشنگی به ما میده. این نوک تیز یقه به لیزر هم خیلی مهمه. خب بچه ببینید حالا موقع اتوه حتما روی سطحی بذارید که
انعطاف داشته باشه که یقتون خیلی به هم نریزه. نگاه کنیم من الان آوردم گذاشتم این قسمت یقه بلیزر خیلی مهمه، این قسمت یقه بلیزر اینجا چین نخورده باشه. الان ببینین کنار هم چقدر خوشگل نشسته، بیارم جلوتر ببینین قشنگ میتونه کنار هم بشینه و این قسمت کار چین نخورده باشه. اتو بزنید، پرسش بکنید اول کار، بعد اگر لازم بود از پشت چند تا بست میزنیم برای اینکه زیبایی بهتری داشته باشه. کی بود میگفتش دوخت یقه بلیزر سخته استاد تو رو خدا آموزشش رو بدین؟ اینم به همین سادگی یه یقه بلیزر خیلی تمیز، خیلی شیک. راجع به خطاش هم ببینی این خطا الان باعث میشه که از این قسمتی که یقه ما دید داره، وقتی این قسمت یقه دید داره این خطا در راستای همدیگه قرار میگیرن و چقدر یقتون زیباتر میشه. اینم با دقتی که روی قسمت بالای یقه انجام میدید میتونید هماهنگیشو انجام بدید. خب بچه‌ها بعد از اینکه یقتون رو دوختید ببینین این قسمت پشت کارمون ما باید یه چند تا بست بزنیم. ببینین کجا بچه‌ها بست میدم. اگر این روی یقه من باشه یقم رو برمیگردونم تو دستم میگیرم. ببینین به قسمت‌های روی یقه کاری ندارم، با قسمت‌های پشت یقه کار دارم بزنم. فقط باید قسمت‌های پشت یقه رو به هم وصل کنم، به قسمت روی یقه بچه‌ها کار ندارم. ببینین بیارم جلوتر. ببینین نگاه کنیم از پشت یقه ور میدارم، این سمتم از پشت یقه ور میدارم، باز از پشت یقه، اصلا به روی یقم کاری ندارم. میبینی با پشت یقم کار دارم. این فقط صرفا جهت اینه که یقه من ببینین از روی یقه هیچ چیزی، هیچ بستی دیده نمیشه، فقط به صرف اینکه کنار هم دیگه ثابت بمونه. اگر که همسرتون کت یقه بلیزر داره میتونید برید چک بکنید، اونجوری راحت تر هم متوجه میشید که این بستایی که پشت یقه زده میشه چجوریه. میبینی روی یقه رو میبینی اصلا روی یقه انگار بازه، فقط از پشت خورده میشه این بستا. فوق‌العاده دوخته این یقه راحته، فوق‌العاده دوختش ساده است. من نمیدونم چرا بچه‌ها برای خودشون از این یقه یه قول بزرگی درست. خب بچه‌ها علت این که بیشتر بچه‌ها میترسن و این یقای بلیزرشون خراب میکنن به خاطر اینه که الگوی مناسبی استفاده نمیکنن. اگه الگوتون دقیق و درست باشه مطمئناً به مشکل بر نمیخورید توی یقتون. لینک آموزش این الگویی که بهتون باهاش این یقه رو دوختم رو هم گذاشتم توی کپشن، اگر ندیدین برین حتما ببینید که با همین الگو بدوزید که یه وقت به مشکل بر نخوریم. بچه اینم از روی کار میبینین اصلا روی کار دیده نمیشه که بست خورده و یه همچین نتیجه‌ای به شما میده. فوق العاده یقه بلیزر تمیز که عالیه و خیلی هم راحت دوخته شد، خدایش راحت دوخته. خب اینم از یه تیکه دیگه از کتمون که باز من تیکه های دیگر رو بچه تو پلیلیست میذارم که مرحله به مرحله اگر خواستید همه مراحل دوختش رو ببینید بتونید بهش دسترسی داشته باشید.